سلام، ابوذر هستم. در حال حاضر که دارم این اتفاق ماورایی که برام پیش اومده رو براتون تعریف میکنم، سرطان کل بدنمو فرا گرفته. با اینکه خانوادم سعی میکنن بهم امید بدن و واقعیت و حرف پزشکو از من پنهان کنن، اما خودم حس میکنم که زمان زیادی تا مرگم باقی نمونده. منم سعی میکنم جوری با همسر و بچه‌هام برخورد کنم که حرفاشونو دارم باور میکنم انگاری. اما در این 65 سالی که از خداوند بهم عمر عطا کرده، فکر میکنم به تمام خواستام که به صلاحم بوده منو رسونده و چیزای زیادی از رمز و راز دنیا بهم در حد و عقل و فهمم نشون داده. پس ناراحت نیستم، با اینکه در خیلی از مراحل زندگیم، با اینکه همیشه پامو کج گذاشتم و بهش پشت کردم، اما خداوند همیشه هوامو داشت و همیشه همراه هم بود. یه جوری شده بود که گرفتن گوشی داخل دستم و تایپ کردن برام مشکل شده بود، چون توان کمی برام باقی مونده بود، ولی همون گوشی بازم همدمم شده بود. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. من فرزند آخر خانواده بودم. حسابی خانوادم حواسشون به هم بود از همون بچگی. حتی الان که پیر شدم، وقتی که خواهر و برادرام به دیدن من میان خیلی حالشون بد میشه و میرن تو حیاط گریه میکنن و باز دوباره بر میگردن داخل خونه. اما خودم بارها بهشون گفتم ناراحت نباشید. اوایل ازدواجم که هنوز صاحب فرزند نشده بودم، تو مغازه برادر بزرگم کار میکردم. اونم به هم حقوق میداد. داداش بزرگم خدا بیامرز خودش کارمند دولت بود و نیازی به اون مغازه نداشت. حتی زیاد به اونجا سر نمیزد. من همیشه تو زندگیم دوست داشتم بی نیاز باشم. همیشه تو ذهنم دنبال راهی بودم که در کنار اینکه آرزوهای خودم رو برآورده کنم، آرزوهای زنم رو هم برآورده کنم. به دلیل اینکه همیشه کنارم بود و ذره‌ای برام کم نذاشته بود و من اینو به خوبی میدونستم. مغازه داداش بزرگم که دست من بود کنار ترمینال شهرمون بود. با اینکه اون زمان مثل الان توی شهر انقدر رفت آمد نبود، اما بازم خدا رو شکر از شهرهای دیگه زیاد به شهر ما سفر میکردن. کنار مغازه ما یه چلو کبابی بود که تو فروش ما خیلی تأثیر میذاشت. من داخل مغازم همه چیز داشتم، از اجناس سوپرمارکت گرفته تا سوغات شهرمون. یه روز یه زن چاق و مسن همینطور که به سختی قدم برمی داشت از رستوران همچراغ ما زد بیرون، اما انگار پشیمون شده بود. دور زد و برگشت به طرف مغازه من. دقیقاً از اون روز من چیزایی دیدم که اصلاً باور نداشتم. من تو مغازه ایستاده بودم. زمانی که بهم رسید ایستاد و بهم زل زد، اما یه حالت و جاذبه خاصی داشتن. کمی هم قرمز بودن. انگاری داشت از تو چشمام آمار منو در می آورد. بهش گفتم مادر جان در خدمتم. اومد جلو و روی صندلی نشست. داشت نفس میزد. گفتم مادر جان میخوای برات آب بیارم؟ که سرشو به نشونه آره تکون داد. رفتم کمی آب از یخچال براش آوردم. وقتی آبو خورد بهش گفتم مادر جان چیزی نیاز داری؟ گفت آره، یک کبریت بهم بده. بعد یه چپق که به نخ وصل بود از گردنش بیرون آورد و کمی توتون ریخت داخلش. کبریت زد و درست چند تا کام جانانه گرفت. کلی دود از دهنش و بینیش داد بیرون. بعد از کشیدن چپق حالش یکم بهتر شد. بهم گفت اسمت چیه؟ گفتم ابوذر مادر. دست کرد تو جیبش یه کاغذ کم ارز ولی بلند در آورد و گفت چجوری باید برم به این آدرس؟ وقتی آدرس رو خوندم متوجه شدم که زندان زنانه. پرسیدم آشناست؟ گفت آره دخترمه. دلم حسابی براش سوخت. میدونستم که اون موقع روز اجازه ملاقات نمیدن تا دخترشو ببینه. گفتم مادر از قبل نوبت گرفتی؟ گفت نه. گفتم باید صبح زود بری نوبت بگیری مادر، الان ساعت 11 ظهره، بهت اجازه نمیدن. بهش گفتم جایی داری که شب اونجا بمونیم؟ گفت نه. راستش از وضع ظاهریش حدس زدم که پولی هم برای اجاره مسافرخونه یا محل اقامت نداره. بهم گفت هر طور که شده تا فردا تحمل میکنم، بعد میام برمیگردم به شهرمون. من نه اسم شهر خودمو میارم نه شهر سکونت اون پیرزن. وقتی بهش نگاه کردم با اون حال زار که حسابی خسته بود
با اون سن نتونستم بی‌اعتنا باشم. اون زمان یه موتور یاماهای 100 داشتم. محل زندگیم زیادی دور نبود. به همچراغم گفتم یعقوب شاگردتو 10 دقیقه بذار جلوی مغازه من، الان برمیگردم. ساک اون پیرزن رو برداشتم و بهش گفتم بیا با هم بریم. اونم همراه هم شد و سوار کردمش پشت موتور. بردمش در خونه خودمون. با کمک خانومم پیادش کردم و ساکش رو بهش دادم. به خانومم گفتم این خانوم مهمان ما است، حواست بهش باشه. بعدم برگشتم در مغازه. شب رفتم خونه. همسرم گفت بنده خدا به محض رسیدن کمی آب خورد و بیهوش شد. مسافت شهر پیرزن تا شهر ما زیاد بود و حسابی اذیت شده بود. بالاخره بیدار شد و رفت کمی آب به دست و صورتش زد. نشستیم سر سفره شام خوردیم. من فردا میرم برات نوبت ملاقات میگیرم. بعد خودم میام دنبالت تا به ملاقات دخترت بری. اون زن خیلی خوشحال شد و گفت خدا خیرت بده. بعدشم شروع به صحبت کرد در مورد دخترش. حسابی دلش گرفته بود. بهم گفت من زن دوم ارباب بودم. خدا یه دختر بهم داد. بعد از مرگ ارباب فرزندانی که از زن اولش داشت تمام طلاها و وسایل قیمتی که از او داشتم و از من گرفتن و از اونجا من و دخترمو بیرون کردن. ارباب 4 تا زن به غیر از اون زن اولش داشت، اما عقد موقت بودن. این کارو با زنای دیگه هم انجام دادن. دخترم بعد از اینکه بزرگ شد و به سن قانونی رسید ازدواج کرد. حسابی زندگی خوبی کنار شوهرش و فرزندش تجربه کرد تا اینکه توی یه حادثه شوهرش و نوه من به رحمت خدا رفتن که از اون روز دخترم کاملا تغییر کرد. از زنی آروم به زنی خشن تبدیل شد. از من دوری میکرد و حوصله منو نداشت. یه روز بهم گفت من دیگه امیدی به این زندگی ندارم. قصد دارم ظلمی که فرزندان ارباب در حق من و تو کردن جبران کنم. اون نیازی به ثروت ارباب نداشت چون که همسرش از پولدارترین افراد شهر بود و بعد از مرگش تمام داراییش به دخترم رسید. پیرزن میگفت که نتونستم دخترمو منصرف کنم. دخترم فرزندان ارباب رو که هر کدوم در شهری زندگی میکردن هر طور شده پیدا کرد. بعد 20 نفر رو اجیر کرد تا فرزندان ارباب که 6 تا پسر بودن رو تا به اون باغی که ما توش زندگی میکردیم و پسرای ارباب ما رو از اونجا بیرون کردن هر 6 تاشونو به اونجا بیارن. حسابی اونا رو تا به باغ بیارن به بدترین شکل کتک زدن. در حدی دخترم خشن شده بود که به اون افرادی که اجیر کرده بود دستور داده بود شما فقط اونا رو به باغ ببرید و به زنجیر بکشید تا من برسم. وقتی وارد اونجا شدیم یه سرایدار تو باغ بود که اونو هم روی زمین دراز کش کرده بودن. به دستور دخترم پسرای اربابو با قلاده سگ به زمین میخ کرده بودن. اون روزی که ما رو به بیرون انداختن چندین بار به همون گفتن که سگای ما از شما ارزششون بیشتره. برای همینم دخترم مثل سگ اونا رو قلاده کرده بود. وقتی وارد باغ شدیم اون روز نحس مثل فیلم از جلوی چشمم رد میشد. وقتی چشم بنداشونو باز کردن با دیدن من و دخترم تعجب کردن و افتادن به گریه کردن، اما دخترم شروع کرد به قدم زدن دور اونها و اون روزو براشون یادآوری کرد. اونا خیلی دوست داشتن حرف بزنن اما دهنشون بسته بود. دخترم قلاده تک تکشونو گرفت دور باغ باهاشون قدم زد. اونا هم 4 دست و پا همراهیش میکردن. بعدش هم مجبورشون کرد که برای معذرت خواهی بیان پاهای منو ببوسن. بعدم گفت اونا رو به تنه درخت ببندین و به هر کدوم 100 ضربه شلاق بزنید. بعدش هم اونا رو داخل یه اتاقی به مدت 10 روز زندانی نگه دارید و بعدش هم آزادشون کنید. هر روز به اونا یک وعده غذا میداد، اونم نون خشک با کمی آب، و رو کرد و بهشون گفت 1 ماه من و مادرم فقط نان خشک و آب میخوردیم و تو خرابه پایین روستا شبا میخوابیدیم. لعنت به شما که حتی به خواهر خودتونم رحم نکردید. بعد از اونجا خارج شدیم. چند ماه بعد فرزند آخر ارباب که از همه بیرحم‌تر و بدزادتر بود دخترم رو پیدا کرد. وقتی که دخترم تو کوچه داشت به خونش میرفت بهش حمله کرد. دخترمم برای دفاع از خودش یه چاقو به قلب اون زد که در جا فوت کرد. بعد از گرفتن وکیل و کلی پول خرج کردن قاضی کار دخترم رو دفاع از خودش اعلام کرد و 3 سال حبس عمومی بهش داد. از پیرزن پرسیدم
دخترت تو شهر ما زندگی میکرد؟ که گفت نه. بعد از تنبیه پسرای ارباب به اینجا نقل مکان کرد تا نتونن پیداش کنن، که آخر سر هم این اتفاق رخ داد. اسم اون پیرزن سلطان بود و اسم دخترش طلعت. روز بعد براش نوبت گرفتم تا بره به دیدن دخترش. سلطان رو رسوندم به زندان. وقتی که رفتیم داخل نشسته بود و منتظر مادرش بود. یه پتو دور خودش کشیده بود. وقتی که دیدمش خیلی خوشگل بود. سنش هم حدوداً به 30 خورده‌ای میخورد، ولی خیلی شکسته شده بود. زیر چشماش کاملا سیاه شده بود و لباش کاملا سفید، که فهمیدم دچار بیماری سل شده. اون زمانا متاسفانه علم پزشکی پیشرفت زیادی نداشت. مشخص بود خودشو داره حسابی کنترل میکنه تا مادرش متوجه حال بدش نشه. به مادرش گفت من که تو نامه گفتم حالم خوبه، تو چرا به اینجا اومدی؟ انگاری که سلطان میدونست آخرین باریه که داره دخترشو میبینه. بعد از کلی صحبت اونو بوسید و خداحافظی کردن. پیرزن تو راه مدام گریه کرد. گفتن چند روز مهمان من باش تا خستگی از تنت بیرون بره، بعد برگرد. بعد از چند روز سلطان خواست برگرده به شهرش. شب آخر بهم گفت ابوذر تو خیلی بهم لطف کردی و زحمت کشیدی. دوستم بهم گفته بود که تو منو به خونه خودت میبری و حواست به من هست. گفتم سلطان دوستت کیه؟ گفت بعدن بهت میگم. بهم یه کاغذ داد که دعایی روش نوشته شده بود. گفت اینو بزن به دیوار مغازت. اون کاغذ زیاد بزرگ نبود که دعایی روشن با رنگ زرد نوشته شده بود. گفتم برای چی این دعا رو بهم میدی؟ گفت تو چی کار داری؟ تو این دعا رو بزن، اگه کاسبیت بد شد اون از دیوار بکن. بعد دستشو کرد تو ساکی که همراهش بود. بهم گفت یه خواهش دارم ازت. گفتم بفرما. 2 دسته پول بیرون آورد و گفت دخترم تا چند روز دیگه بیشتر دووم نمیاره. با این پول جسدشو برسون شهر ما. اومدم بهش دلداری بدم که گفت من به دلم برات شده. جوری قاطع گفت که من حرفی نزدم. بعدم گفت من کسی رو ندارم، باید چند روزی بمونم تا کار کفن و دفن دخترم تموم شه. بعد 2 روز هم با دوستم آشنات میکنم. چیزی نگفتم به سلطان. روز بعد رفتم دعا رو هم زدم به دیوار. من مشتری زیادی داشتم اما مقدار خریدشون جزئی بود، ولی از روزی که دعا رو زدم انگاری هر کسی که میومد خرید ماهیانه انجام میداد و هر روز باید جنس می آوردم. بعد از 24 روز خواب دیدم که سلطان بهم گفت ابوذر برو فردا یه سر به دخترم بزن. به محض اینکه پا شدم رفتم زندان که مأمور دم در گفت اون دیشب به رحمت خدا رفته. سلطان کاری کرده بود بدون ذره مشکل یا گیر دادن. مسئولان زندان جسد رو بهم تحویل دادن. اون زمان ماشین درست درمونی وجود نداشت. با یه مزاحزار و کلی یخ جسد رو بردم. عجیب این بود سلطان با لباس سیاه منتظر بود و تمام همسایه های سلطان حضور داشتن. بالاخره جسد به خاک سپرده شد. اونجا بود که فهمیدم تمام اهالی محل سلطان رو دوست دارن. از طرفی خونه سلطان با چیزی که من تصور میکردم کلی تفاوت داشت. من تصور میکردم سلطان زندگی معمولی و ساده‌ای داره، اما برعکس خونه و وسایل زندگی او همگی لوکس و زیبا بودن. به یقین رسیده بودم که اون زن با تمامی زنها فرق داره. بعد از اینکه اوضاع آروم‌تر شد سلطان بهم گفت ابوذر من میخوام موجودی بهت هدیه بدم به خواست خودش. اصلا منظورشو نفهمیدم. گفتم موجود؟ گفت آره دوستمو. خیلی تعجب کردم. بهم گفت وقتی از خونه ارباب ما رو بیرون انداختن من خونواده‌ای نداشتم تا به او پناه ببرم. داخل خونه مخروبه تو روستا شبها روی زمین خاکی با طلعت سر به بالین گذاشتیم. با نان خشکی که مردم روستا از سرس پسرای ارباب پرت میکردن شکممونو سیر میکردیم. روز آخر که حسابی از دنیا متنفر شده بودم و طلعت که مدام از گرسنگی گریه میکرد تصمیم جدی گرفته بودم. طنابی پوسیده برای خودم به دیوار اون خرابه به شکل دار بستم. تکی شیشه‌ای هم برای زدن رگ طلعت پیدا کردم. تصمیم من جدی بود. فقط منتظر بودم دخترم به خواب بره، چون که نمیتونستم تصور کنم بعد از من چه بلایی سر دخترم میاد. وقتی طلعت
خوابید. رفتم تا دست بکشم رگ گردنشو پیدا کنم. هیچ منبع نوری اونجا نبود تا ببینم. قصد داشتم مثل گوسفند قربانیش کنم. دست کشیدم جایی که اونو روی خاک خوابونده بودم، اما انگاری غیب شده بود. بعد صدای ملش ملوچی به گوشم خورد. صدا از جلوی درب خرابه بود. دیدم مجمع جلوی طلعت زیر نور ماه پر بود از کباب، مرغ و گوشت گوسفند که داشت طلعت اونا رو میخورد. رفتم طرفش، گفتم اینا رو از کجا آوردی؟ اما به محض اینکه بوی غذا به دماغم خورد، بی اختیار با دست شروع کردم به خوردن. مدت زیادی بود که به جز نان خشک چیزی نخورده بودم. صدای زنی از پشت سرم به گوشم خورد و گفت خودکشی حرامه سلطان. من بدون توجه به صاحب صدا گفتم تو اگه جای من بودی زودتر از این کار رو انجام میدادی. گفت چند شرط رو اگه قبول کنی از این وضعیت نجات پیدا میکنی. اولا دهنت قرص باشه. دوما باید بدونی که منو مجبور به کاری نکنی. سوما هر کاری که گفتم بدون چون و چرا انجام بدی. برگشتم پشت سرم رو نگاه کردم. دیدم روسریشو جلوی صورتش کشیده بود تا چهرهشو بپوشونه. فکر کردم از ترس پسرای ارباب این کارو کرده، اما لباساش برای روستای ما نبود. بهش گفتم باشه. اومد جلو، مقداری به هم پول داد با یه مهره. بعدم گفت به محض روشن شدن آسمون خودتو به شهر برسون، بعد به یک مسافرخونه برو و شب به فلان مسجد بیا. ساعتش هم گفت، ولی من چاره ای نداشتم. همین کارو کردم. وقتی به مسجد رسیدم درش باز بود، اما کسی داخل نبود. گوشه‌ای منتظر بودم که گروهی از زن و مرد از پشت سرم پدیدار شدند. دور من حلقه زدن. اونجا اصلا نور زیادی وجود نداشت. بعد همون زن رو دیدم که داشت به پیرمردی میگفت پدر این همون زن است. اون پیرمرد گفت سلطان اگه به کسی ظلم کنی یا دخترم رو مجبور به کاری کنی اون بهت کمک نمیکنه. یه لحظه چشمم افتاد به دست و پای اونا. فهمیدم اونا جنن. به محض اینکه از هویت اونا باخبر شدم پیرمرد گفت سلطان دخترم وقتی وضعیت تو و دخترتو دید تصمیم گرفت بهت کمک کنه. اینو بدون نه تو برده اونی نه دخترم برده تو. همینجور که دخترم به یاری تو اومد، اگه روزی قصد داشت تو را رها کنه و به یاری انسان دیگه‌ای بره، تو باید مهره اون رو بهش برگردونی. قبول کردم. در اون جمع فقط اون پیرمرد و اون زن که دخترش بود سخن میگفتن. بعدش اون مهره رو پدرش از من گرفت و یک چیزی روش خوند. انگار همراهانش حکم شاهد رو داشتن. همه اونها اون مهره رو به دست گرفتن و چیزی روی اون خوندن و دست به دستش کردن و شروع کردن به خواندن نماز. از اون روز تا الان همیشه به هم کمک کرده. اون تمام سرنوشت دخترم رو بعد از فوت همسر و دخترش به هم گفت، اما کاری برخلاف دستور الهی انجام نداد، چرا که اون جن مسلمون در کار خدا دخالت نمیکنه. من شرایط رو پذیرفتم. کاملا حضور اون جن رو حس میکردم. شب شد. به مسجد رفتم و همون مراحلی که سلطان به من گفته بود و انجام دادم. پدر اون جن به هم گفت ابوذر این عهد روزی به پایان میرسه، همینطور که عهد دخترم با سلطان تموم شد. نباید مقاومت کنی. که قبول کردم و اون مهره دوباره دست به دست چرخید و به من داده شد. به شهرمون برگشتم. حسابی کار و کاسبیم رونق گرفته بود. وقتی که قرار بود کسی به هم لطمه‌ای وارد کنه اون قبلش به هم میگفت، اما اجازه نداشتیم که جلوشونو بگیریم. ولی خیلی از معامله ها و خرید ملک که به سود من بود و به هم میگفت و من انجام میدادم. گاهی به خواست اون مقدار زیادی از سودم رو باید صدقه میدادم. یک روز بهم خبر داد که قرار فرزند کوچیکم فوت کنه. اون 9 ماه بیشتر نداشت که در خواب فوت کرد. یا بهم خبر قطع شدن 2 تا از انگشتای پای همسرم بر اثر افتادن شمشیر از روی دیوار. واقعا خیلی سخت بود برام که از رخ دادن اتفاقها آگاه باشی ولی اجازه کاری رو نداشته باشی. اما قبیله اون جن بسیار خداپرست
و خداشناس بودن. هر کدوم از اعضای قبیله اونها عمرشون رو وقف اشرف مخلوقات میکردن. البته کسی که لیاقتشو داشت میتونست با اونا در ارتباط باشه و خبرهایی از آینده از طرف اونا دریافت کنه. به قبیله اونها بی همتا گفته میشد. روزی بهم گفت تقدیر و سرنوشتم از تو جدا شده. ازم خواست تا مهرش رو بهش برگردونم. در همون چند سال آرزوهام برآورده شده بودن. در دوران بیماریم صداش زدم که در خواب بهم گفت ستاره زندگانیت کم فروخت شده، که فهمیدم دیر یا زود رفتنی هستم. دوستدار شما، ابوذر. در پایان تیم ایرانجن آرزوی سلامتی برای این مخاطب عزیزمون داره و امیدوارم که سالهای سال این داستان رو از کانالمون بشنوه.